نزدیک به 20 روزه که جنگل‌های بخش چالوس در شمال ایران در حال سوختن هست. در این تحلیل می‌خوایم بررسی کنیم ببینیم آیا این آتش‌سوزی عمدی انجام شده رخ داده یا نه به صورت سه‌وی بوده و اگر عمدی هست در بخش ژئوپلیتیک یا سیاست خارجی ارتباطی داره به اون آتش‌سوزی‌های قدیمی‌تر در سوریه، عراق و حتی ترکیه رخ داده به اونها مرتبط میشه یا نه؟ به نظر من تحلیل طبیعی پیشنهاد میکنم تا انتها با ما همراه باشید. اگر خوشتون اومد ویدیو لایک کنید و به دوستانتون معرفی کنید. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز. میلاد رضایی هستم و خیلی خوشحالم که در کانال شهر خورشید با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. امیدوارم حال دلتون خوب باشه و تا انتها حتما همراه ما باشید. مطالب بسیار مهمی میخوایم خدمتتون تقدیم کنیم. دوستانی که از قدیم با ما همراه هستن، از چند ماه پیش همراه بودن در کانال یوتیوب و حتی کانال تلگرام، بارها در مورد آتش سوزی های عمدی در ترکیه و سوریه صحبت کردیم. اون زمانی که حتی ما صحبت میکردیم هیچ کس تاکید دارم هیچ کس در ایران اصلا در اون مورد صحبتی نمیکرد، اصلا براشون عادی بود. تحلیلش در کانال یوتیوب هست، در کانال تلگرامی و جای دیگه هم هست، میتونید سرچ کنید پیدا کنید. حالا ویدیو رو آخر این ویدیو لینکشو میذارم. اونجا من خدمت شما دوستان عرض کردم، گفتم آتش سوزی هایی که در ترکیه و سوریه داره رخ میده اصلا طبیعی نیست. و وقتی من این آتش سوزی ها رو داشتم رصد میکردم به این موضوع پی بردم. یعنی من میدیدم که از طریق یونان حرکات یا تحرکاتی در بخش نظامی داره انجام میشه و اگر مثلا در آینده یونان بخواد به ترکیه حمله کنه، موانع طبیعی وجود داره که بخشی از اون موانع طبیعی همین جنگل های ترکیه بودن که ما میدیدیم اون قسمت داره میسوزه، در آتش داره میسوزه و هر منطقه‌ای که برای یونان و حتی مثلا بگید دشمن خارجی که میخواد به ترکیه حمله کنه ممکن بود ایجاد مشکل کنه، به صورت خیلی اتفاقی اونجا آتش میگرفت. در سوریه هم ما این اتفاق شاهد بودیم، چه از طریق حاکمیت سوریه یعنی اون تروریست های تحریر شام این اتفاق رخ میداد، چه از طریق اسرائیل. حاکمیت سوریه برای قسمت هایی که علوی نشین که اینها گروه های مقاومت تشکیل داده بودن، بخش هایی در جنگل بودن دیگه، اون جنگل ها به صورت خود به خود آتش میگرفت. اون بخش دیگری که اسرائیل میخواست تحرکاتی انجام بده در خاک سوریه، در جنوب سوریه، حالا میشه سمت غرب سوریه بهتره بگیم، جنگل هایی هم که اونجا در مسیر بود آتش میگرفت. در ادامه ما میدیدیم در عراق، در مناطقی از عراق هم که حالا یه سری درخت هایی بود که نقل بودی، اون هم به صورت خود به خود آتش میگرفت. کجا؟ مناطقی که میتونست به صورت دیدبانی، منظر رو بگیم حالا حساسی بود، میتونست جلوی دشمن رو بگیره، جلوی کسایی که از مرزهای خاص میخواستن با از طریق سوریه وارد عراق بشن جلوشون رو بگیره، اونجا آتش میگرفت. توی عراق از جنس کوچ دادن مردم بود، یعنی میخواستن هم مردم عصبانی کنن، هم این مردم از یک مناطق کوچ بدن به علت خشکسالی و آتش سوزی های پی در پی، بخش هایی از اون مناطق رو کانالیزه کنن، مثلا یک جمعیت خاصی، قبایل خاصی از اهل سنت اونجا باشن، بافت جمعیتیشو بیان اینها مدیریت کنن. حالا ما شاهد این اتفاق در ایران هم هستید. همون زمان تحلیلاری که من ضبط کردم اونجا من هشدار دادم، گفتم به زودی ممکن این آتش سوزی ها در ایران هم رخ بده. اون موقع من در مورد زاگرس صحبت کردم. بعد از جنگ هم مسئله شمال ایران هم مهم شده بود. چرا؟ چون بحثی که اسرائیل از باکو به ایران حمله میکرد، از مناطق شمالی ایران عبور میکرد و حمله‌اش انجام میداد. خب اونجا یه سری اتفاقات افتاده بود که اصلا برای اینها خوشایند نبود و به نوعی اینها میان انتقام گیری انجام بدن. حالا آیا این آتش سوزی که رخ داده از جنس اون آتش سوزی هایی هست که ما خدمتتون عرض کردیم یا نه؟ فرق داره. فعلا نمیشه 100% عنوان کرد، اما چون مدتش طولانی شده، یعنی ببینید از جای این آتش در نزدیکی چالوس شعله گرفته که معمولا اونجا نباید این اتفاقات رخ بده، ولی میگن خود مقامات ایرانی گفتن اونجا رد پای انسانی پیدا شده، مدارکی پیدا شده که عمدن آتش زده شده اون قسمت. خب و اینم خدمتتون عرض کنم، وقتی یه جایی بخوان آتش بزنن، نیروی انسانی، ببینید در بخش خرابکاری دارم عرض میکنم، نیروی انسانی باید بره آتش سوزی اولیه رو راه بندازه. بعد از اون حالا وقتی سازمان‌های اطلاعاتی پشت این قضیه باشن، میتونن با ریز پرنده آتش رو گسترش بدن، یعنی هدایت کنن به سمت‌های خاص. ولی آتش اولیه باید حتما توسط نیروی انسانی انجام بشه، چون
باید سطحش گسترده باشه. اینها آموزش می‌بینن کجا را آتیش بزنن. در جنگل‌های بلوطی که ما داشتیم، افرادی که اینها خرابکاری می‌کردن دستگیر شده بودن، به اسم توریست می‌رفتن این ور اون ور. اینها رو آموزش داده بودن که بیاین چطوری اینجا را آتیش بزنید، کدوم درخت انتخاب کنید، جهت افتادن درخت، جهت باد، تنگه‌ای که در مقابلش هست، پشت سرش چی، اینا همه حساب شده بود. همین اتفاق ما می‌بینیم در شمال هم داره میفته و آتش اولیه رو اینها به صورت عمدی احتمالاً راه انداختن. بعد از اون شما میتونید با پرتابه‌ها و ریزپرنده‌ها این آتش سوزی رو هر طرف که دلتون بخواد ادامه بدید و اصلاً مشکوک دیگه نمیشن. چرا؟ چون آتش اولی حواس‌ها رو پرت کرده. حالا امیدواریم که از این جنس نباشه، اما ما وظیفه داریم که بدترین حالت رو در نظر بگیریم، خصوصا زمانی که ما هشدار هم داده بودیم. اون زمان من بارها عرض کردم خدمت دوستان، گفتم اینها چون در ترکیه، در سوریه دارن از لحاظ توپوگرافی منطقه برای تغییر توپوگرافی دارن اقدام میکنن، جنگل ها رو دارن کچل میکنن، به قول معروف از بین میبرن که یه سری اتفاقات رو رقم بزنن، موانع رو کم کنن، زیاد کنن، یا برای مردم عادی در عراق مثلا مشکل ایجاد کنن، کوچ ایجاد کنن. به احتمال زیاد اینا به نوعی میشه گفت تمرین هست که بعداً اینو در ایران هم پیاده کنن و متاسفانه ما میبینیم این اتفاق افتاد. من صبر کردم، 2 هفته صبر کردم، گفتم بذاریم ببینیم خاموش میشه یا نه، چون نوع خاموش شدن آتش، نوع همکاری هایی که دستگاه های داخلی انجام میدن. ببینید وقتی سازمان اطلاعاتی میاد دیجی آتش روشن میکنه، سازمان اطلاعاتی خارجی قطعا سعی میکنه با نفوذهایی که داره، هر کشوری باشه، اصلا مهم نیست، ترکیه که این بیداد میکرد، یعنی ناهماهنگی ایجاد میکرد و اینها نمیتونستن اون آتش خاموش کنن، یا دستگاه‌ها با هم هماهنگ نبودن و اون فرصت طلایی که نیازه که مثلا شما برید جلوی آتش رو بگیری نمیشه گرفت، از بین میرفت و این آتش پراکنده میشد. دوباره لحظه‌ای که حساس بود دوباره اون خرابکاری رخ میداد. ببینید طرفی که نفوذی از خرابکار هست لازم نیست 24 ساعته بیاد اونجا خرابکاری کنه. اینا پلن دستشونه، میدونن این آتش وقتی به فلان نقطه برسه نباید اینجا خاموش بشه، اونجا میاد یه سر صدایی میکنه به اسم کارشناس، به اسم حالا هر چیزی، هر پستی که داره، میاد اون هماهنگی دستگاه‌ها رو به هم میزنه. یه نامه میزنه آقا نه کشور مثلا ترکیه داره میگه شما این قسمت رو ولش کنید بریم فلانجا رو خاموش کنید. اینجا باید دستگاه‌های اطلاعاتی ایران خیلی تیز باشن، حواسشون جمع باشه، میتونه اینها رو جمع کنن. متاسفانه خب نه اون موقع صدامون شنیده میشه و فکر نمی‌کنم الان هم حواسا به این سمت بیاد که از این لحاظ اینو ببینن این آتش سوزی عمدی بوده و از این لحاظ از پنجره عمدی بودن و پشت اون یک دستگاه‌های اطلاعاتی کشورهای خارجی هستن. این پنجره اگه نگاه کنید خیلی از مسائل مدیریتی که ممکنه رخ داده باشه میره زیر سوال و میشه از داخل اونها شبکه‌های جاسوسی یا حداقل افرادی بکشن بیرون. ببینید این در تمام دنیا هست، فقط ایران نیست. وقتی ما در اسرائیل، ایران یعنی در اسرائیل رفته به راحتی جاسوس از خود پایگاه هوایی گرفته در زمانی که جنگ بوده، جنگ مستقیم طرفین بوده، خب قطعا اونها میتونن 4 تا آدمو بخرن پول بهش بدن و اونها رو به قولن فریب بدن، اونم با این وضعیت اقتصادی که ما امروز داریم. در کل حالا چرا این قسمت رو دارن آتیش میزنن؟ ببینید جنگل هایی که الان در ایران داره آتیش میزنه گرفته شده، بیشتر به نظر من فعلا روی جنگ روانی دارن کار میکنن. یعنی میخوان ایران رو تحریک کنن، مردم رو، حساسیت مردم رو برانگیزن، زیاد کنن و بعد حالا برن جای دیگه این روند رو ادامه بدن. این پلن در کنار پلن‌های دیگر هست، یعنی اینجوری نیست که فقط همین یه پلن آتش سوزی باشه، خیر، در کنارش مثلا بحث حجاب و چیزای دیگه هست، بحث اینترنت هست، بحث گرانی هست، بحث سوخت هست، بحث تکرار مکرر خوشسالی هست، بحث شرایط مشکلاتی هست که پالسایی از داخل آقایون دولتی دارن میفرستن. همین اینها رو بذارید کنار هم میشه یه پکیج. میرسیم به کجا؟ میرسیم به همون صحبت هایی که قبل یعنی بعد از پایان جنگ خدمتتون عرض کرده بودم. گفتم آقا این اتفاق، این حمله که رخ داد فقط صرف حمله نظامی نبود، پشتش میخواستن یک کودتایی راه بندازن و اون کودتا اون موقع انجام نشد. اینها میبرن به سمت یک حالت انقلاب رنگی مانند، انقلاب مخملی مانند، سعی میکنن مردم رو به هم بریزن، اگر نتونن سعی میکنن فشار رو مردم بیشتر کنن که بعدا بازخورد بگیرن. با شکست هایی که آمریکا رو تو طرح‌هایی که در جنگ داشت، در بعد از جنگ داشت، در مکانیزم ماشه داشت، در به هم ریختن داخل ایران داشت، اینها به این نتیجه رسیدن که بعد از مردم به نوعی انتقام بگیرن، یعنی اون ضربهشون در حالت انتقام بزنن. جنگل های ایرانی که ما داریم در واقع
تاریخش برمیگرده به 40-50 میلیون سال قبل، زمان دایناسورهای خدا بیامرز. اینها اونجا بودن جنگل‌ها تا امروز و کل مسیر شمالی کشور رو در بر میگیره. حدود 800-900 کیلومتر از شمال غرب ایران، جمهوری جعلی باکو بگیرید تا شمال شرق ایران. یک خط سبزی است که از 20 تا 50 60 70 کیلومتر عرضش میشه. کجا آتش گرفته؟ نزدیک چالوس. چالوس کجاست؟ منطقه‌ای که از تهران مثلا میبرن شمال، بیشتر رفت آمد از اون منطقه است و دو چشم هست. ببینید این خیلی مهمه. اخبارم که میبینید پشت سرم کانال‌های فارسی زبان اومدن وسط اعلام میکنن حکومت ایران بی‌عرضه است، حکومت ایران فلان بهمانه، تمام جنگل‌های هیرکانی داری میسوزه و بعد طرفو تشویق میکنن که برو ببین معنی هیرکانی چیه، برو یه جستجو کن تو اینترنت. این جنگل هیرکانی که ما میگیم سرمایه ملی ایران، جزء چیزهایی است که ثبت جهانی شده از بخش ایران، اینها رو برو بررسی کن و شما خود به خود وقتی این کارو میکنی استرس میگیری. خب میبینی یه گنج با ارزشی داره از بین میره. حالا چقدر داره از بین میره؟ این آتش سوزی در مقابل تخریب هایی که به صورت عادی داره در سراسر این جنگل انجام میشه شاید اصلا به چشم نیاد، اما اینقدر روی این زوم میکنن که اینو برای مردم به عنوان یک چیز عجیب و غریب ببرن بالا، حساسیت رو زیاد کنن، از نظر روحی بشه یه بمب خبری منفی. مثلا اون قضیه یوسف پلنگ ایرانی و چیزهای دیگه بود که بارها و بارها روی این مسیر کار کردن و جواب گرفتن. چرا جواب گرفتن؟ چون شبکه‌های فضای مجازی ما بی‌در پیکره، هر کس میاد داره خودش میاد یه چیز داستانی می‌نویسه، یک خط میگیره 99 خط داستان سازی میکنه و همه اونم بر اساس قالب منفی که روی اینها نهادینه شده. حالا مشکل کجاست؟ مشکل اینجاست که اگر حاکمیت ایران در بخش پشت پرده این ماجرا اگر وارد نشه، قطعا این ادامه پیدا میکنه. یعنی اینها سعی میکنن توی گروه‌هایی که خودشون تربیت کردن به عنوان خرابکاری‌های شرافتمندانه، قبلا میگفتن الان شده یاران نمیدونم خامنه شد، چه میدونم چیزایی که الان میگن گارد جاویدان، این آتش‌سوزی‌ها رو سعی میکنن گسترش پیدا کنه، مگر اینکه حاکمیت وارد چه پشت پرده رو بگیره جلوی دوربین اینها رو نقره داغ کنه. اگر این اتفاق نیفته مطمئن باشید در 6 ماه آینده حداقل تا عید چند بار این اتفاق رخ میده. البته زمستون به علت بارندگی اگر رخ بده این یه استاپی خواهد کرد، بعد از این دوباره تشدید میشه، یعنی میشه یه پلن دائم برای اینها. خب در این بخش غیر از این که شمال در خطر هست، جنگل‌های زاگرس هم به شدت ممکنه در خطر باشه. اینو گوشه ذهنتون نگه داشته باشید. ببینید بحث یه پکیج کامله، یه جا بیابی هست، یه جا جنگل هست، یه جا نمیدونم فلان بهمان هست، همه اینها میره زیر دست یه نفر مثل ظریف که میاد میگه آقا تنش با آمریکا حل کنید، روحانی میاد میگه مشکل با آمریکا حل کنید، همه اینها با هم حل میشه. صبح تا شب دستگاه‌ها در تهران جلسه میزنن، پشت سرم خروجیش میاد آقا مردم آب ندارید، فلان ندارید و به زودی تو 60 سال گذشته چنین خوشحالی اصلا نبوده، از این حرفا. خب این مردم که نمیتونن کاری کنن، چیکار میتونن کنن؟ آب بارور کنن. خروجی این دستگاه باید مدیریت شده به جامعه انتقال پیدا کنه. اگر شما میخواید مردم صرفه جویی کنن باید مدیریت شده باشه، نه اینکه هراس بندازی تو جون مردم و نه تنها صرفه جویی نتونی بگیری بلکه باعث بشه این هراس ایجاد وحشت عمومی کنه و جای دیگه هزینه‌های چند ده برابر رو دستت بذاره. یک کمی عقل داشته باشه. دولتی که سعی می‌کرد دری به تخته می‌خورد همه جا رو تعطیل کنه، این هفته سعی می‌کرد جلوی تعطیلی مقاومت کنه به بهانه که درس بچه‌ها عقبه. با اینکه هوا به شدت آلوده است در تهران و شاخص آلودگی در حد خیلی بالایی هست و خود کارشناس‌های هواشناسی گفتن آقا بهتر تعطیل باشه. وزارت بهداشت فکر می‌کنم گفته باید تعطیل باشه مدارس. مقاومت می‌کردن با اینکه وسط هفته مثلا تعطیل بود. خب در حالت عادی اینا به خاطر برق هر چیزی فوری تعطیل می‌کردن. امروز هم این مسئله داره، می‌بینین یه پکیجیه. این پکیج بخواد مردم عصبانی کنه. چون نتونستن خروجی که می‌خواستن از مردم بگیرن. مردم رو بکشن وسط خیابون، درگیری ایجاد کنن، بحران ایجاد کنن. با اینکه قیمت‌ها بسیار بسیار عجیب و غریب بالا رفته. یعنی شما وقتی حساب کنید از طریق بازارهای جهانی با دلار آزاد، با دلار 120 تومانی بری جنس بخری بیای تو ایران بفروشی، با حساب گمرک و نمیدونم انبارداری راه و کرایه و همه، نصف قیمتی نیست که الان دارن میفروشن و این قیمت ها از کارخونه بالا نرفته. میبینی از بخش بانکداری داره افزایش پیدا میکنه. یعنی
قیمت‌های لیبل هایی که روی کالا هست ثابت هست. خب اینجا باید حاکمیت وارد بشه دیگه. نمیدونم منتظر چی هستن، میخوان چه اتفاقی بیفته. مثلا با بحث های الکی، با استعفاهای مسخره‌ای که یه سری خائن دارن در دولت ایجاد میکنن. آقا دل درد داری، مریض استعفا بده برو بیرون. داستان تعریف کردن چیزی بودن شما از همون اول تو این پست اصلا منطقی نبوده. هر چقدر افرادی نمیدونم مجرم سیاسی سابق ورزشی آوردین کردین نمیدونم پست بهش دارین در دولت، حالا همونها دارن واسهتون جفتک میندازن. نوش جونتون. وقتی دولت شما پزشکیان شده بزرگترین طرح کاربری، وقتی دولت پزشکیان شده بزرگترین طرح بازپروری زندانیای سیاسی میشه همین. تعارف که نداریم که آقا طرف از یه جای حرف شنوی داره، همون کسی که ناورده سر کار گذاشته فردا افسرش دست اونه، میگه برو استعفا بده. استعفا جمعی بده، 3 نفر بالاخره عرض رواش تو هر نظر میخوام طویلی پیدا میشن که دوست 4 تا استعفا بدن، یهو اینو تو رسانه‌ها میکنن 400 تا. اصل کاریش که نمیره استعفا بده، اونی که باید بره بچهش نمیدونم فلان در خارج به قول معروف اسکان داره یا تابعیت داره، اون که نمیره که. یه سری عرض رواش میبرن که بود و نبودش فرقی نکنه. ولی اون موجهای روانی در کنار این موجهای روانی در داخل باعث ایجاد التهاب داخلی میشه. چرا التهاب داخلی؟ برای اینکه دشمن شما امروز در مرحله ضعف است دوستان. آمریکا، اسرائیل، هژمون غرب در نقاط مختلف دنیا، نه تنها در مقابل ایران عقب نشینی داشته. در مقابل ایران اومدن جنگ کردن، قبلش تحریم‌های گسترده گذاشته بود تهران، بعدش هر بار که میومد مثلا با ایران مذاکره غیر مستقیم داشته باشه، قبل صبح اولگاه قبل از آغاز جلسه یه تحریم میذاشت، میومدن جلسه مذاکره برگزار میکردن و این آقایون خوشحال بودن که ما رفتیم به صورت غیر مستقیم با کدخدا مذاکره کردیم. آخرام یه لایک بهشون نشون داد و حمله کرد در اوج مذاکرات. بعد از اونم اومد مکانیزم ماشه رو فعال کرد، تحریم دوباره گذاشت، جواب نگرفت، نتونست اجماع پیدا کنه. دوباره بحث حمله به ایران بود، بازم نتونست کاری پیش ببره. حالا مجبور شده برگرده به سیاست‌های سال 2007 و 2008. یعنی دوباره بیاد ایران هراسی انجام بده، اجماع جهانی انجام بده. تو این اجماع جهانی با فشار داخل ایران، با به هم ریختن داخل ایران مثل سال 88 اگه یادتون باشه، بیان ایران رو بذارن تو یک پروسه‌ای که دوباره یه نفر مثل حسن روحانی رأی بیاره و اون بیاد دوباره یه برجام جدید رو اجرا کنه. ببینید این برای آمریکا یه عقب نشینی گسترده است، چون آقای ترامپی که به قول خود جمهوری خواه هست داره با سیاست‌های دموکرات‌ها جلو میره، الان مجبور شده بیاد این کار رو انجام بده. اما این هم جواب نمیگیره، خودشون هم میدونن ولی چاره‌ای ندارن، این راه رو دارن امتحان میکنن. این آتش‌سوزی‌هایی به نظر من از این دست هست که این فشارهای داخلی داره تقویت میکنه برای خرداد سال آینده، یا سعی میکنن نهایتاً بندازن بعد از انتخابات مجلس، اما وقت ندارن. خب بیافتم خرداد اینها که اینها بیان دوباره بحث مذاکره رو وسط بکشن. چرا؟ با اینکه رهبری بارها دستور داده. ببینید وقتی طرف توی حاکمیت پست داره، سمت داره، معاون عالی است، مشاور عالی است، نمیدونم وزیر، وکیل، اینها سمت‌های عادی نیست که. وقتی رهبری دستور میده اونها باید گوش کنن. آدم عادی نیست که آقا بگه من که کاری نیستم، رهبری دستور داده من گوش کنم یا نکنم اتفاق خاصی نمیفته، به من مربوط نیست. اینها کاملا به اونها مربوط میشه. با این حال از شخص رئیس جمهور شما بگیرید تا وزیر خارجه و همه کسایی که اونجا هستن، بخشی از اونها میان به صورت نوبتی در مورد مذاکره با آمریکا صحبت میکنن که چی؟ که این مطلب اصلا کمرنگ نشه، همیشه در اوج بمونه. چون میدونن اگر کمرنگ شد مردم اینو میزنن که دیگه باور ندارن، چون جنگ رو دیدن در وسط مذاکره شکسته، بعدهای اینها رو دیدن و اینها آبرویی ندارن. حالا بحث طولانی میشه چرا این کارو میکنن. یه جلسه دیگه خدمتتون کامل عرض میکنم چرا اینها دست و پا میزنن که مذاکره انجام شه، ولی باید زنده نگه دارن. خب برنامه‌ریزی خارجی هم داره انجام میشه، اما باز عرض کنم به نتیجه نمیرسه، مجبورم برن سراغ پلن بعدی که اون پلن مقداری حوادث و اتفاقات بیشتری رو دنبال میکنه. چند روز پیش من البته 2-3 هفته گذشته، شاید 1 ماه گذشته، خدمت دوستان عرض کردم، گفتم مسئله جنگ احتمال زیاد منتفی بشه فعلا با این اتفاقاتی که داره میفته و ما شاید یک آرامشی خواهی بود، آرامش پیش از طوفان. ربطی به جنگ نداره، کاری نداری. یعنی این آرامش در سراسر فقط ایران هم نیست، نقاط دیگه دنیا ممکنه رخ بده. چرا که اون عقب نشینی‌های آمریکا باعث میشه این آرامش ایجاد بشه و بعدش دوباره برنامه‌های جدید که شروع میشه اونها میان کارهای جدیدشون رو آغاز میکنن. تو ایران هم این آرامش داشت رخ میداد، نمیذارن متاسفانه. یه سری
نمیدونم بهشون چه اسمی باید روش گذاشت، نمیذارن، میان ادامه میدن و کار رو پیش میبرن. حالا یه نکته آخرم خدمت دوستان عرض کنم. ببینید دوستان، در بخش اقتصادی نیست نیاز هست اینا یک التهاب بزرگ راه بندازن. حالا تو بخش قیمت بنزین، نمیدونم تو دستکاری کردن یاران، دستکاری کردن قیمت دلار که احتمالش کمتره چون فشار خیلی رو مردمه. بازارهای داخلی مثلا روی مرغ، روی چیز خاصی رو سبد اصلی خانوار بیان دست بذارن، روی اینها یک کار دیگه باید انجام ده. این هم پیش نیاز این طرحی است که عرض کردم بازگشت به سال 2007 اینها است. همزمان در خارج هم سعی میکنن اسرائیل به عنوان نیروی نیابتی آمریکا اون عملیات‌های نظامیش انجام بده، به قول خودش فعالیتش رو نشون بده که منم هستم، منم دشمن ایرانم، هر لحظه ممکنه حمله کنم. یعنی اون سایه جنگ هم اینها پررنگ کنن، بذارن رو سر حاکمیت ایران و مردم بمونه. دقت داشته باشید الان در شرایطی هستیم که واقعا نمیشه گفت فردا جنگ میشه یا نمیشه. بر اساس اتفاقاتی که در دنیا داره میفته ما میتونیم بگیم تا 6 ماه آینده احتمالاً اتفاق نمیفته. اما یه نکته هست، اونم اینه که بازیگرهای جهانی دارن تعدادشون زیاد میشن. قبلا یه آمریکا بوده در محور شهر، هم یه ایران و روسیه و چین بوده. الان نه اروپا اومده وسط. در خود کشورهای عربی با ضعیف شدن هژمون آمریکا، بازیگری‌های اینها هم داره میره رو به رشد پیدا میکنه. ترکیه بازیگری‌های عجیب غریبی داره انجام میده. هند به محور شرق نزدیک شده. خب این تعادل اون نظم آمریکایی داره از بین میره و این باعث میشه که کوچکترین اتفاقی یک سری اتفاقات زنجیره‌ای رو رقم بزنه و ممکنه این جنگ رخ بده. ببینید نمیگم حتمیات، میگم گوشه ذهنتون داشته باشید، اما به احتمال زیاد یک عرض میکنن و این اساسی که اینها مجبور شدن عقب نشینی کنن. فعلا خبری از جنگ نیست. در جبهه روسیه هم شما میبینید اون عقب نشینی داره رخ میده، مجبورن. چرا؟ چون روسیه پیشروی‌هاشو داره افزایش میده، به عمدم داره افزایش میده، اونم یه تحلیل جدا داره و غربی‌ها و آمریکا برای اینکه جلوشو بگیرن مجبورن که بیان امتیازات زیادی بدن. فعلا بینشون دو دستگی ایجاد شد. یعنی ترامپ یه طرحی داده بود که بخش‌های زیادی از اوکراین از بین میرفت و زلنسکی با اینکه سرسپرده آمریکاست قبول نکرد. همون بخشی که گفتم هژمون آمریکا داره ضعیف میشه، تسلطش در مناطق مختلف، بازیگری‌ها زیادتر میشه، همینه. قرار نیست بیاد جای آمریکا رو بگیره، اما بالاخره فرصت پیدا میکنن که بازیگری‌هایی که دوست دارن انجام بدن. در بخش چین ها یه سری اتفاقات داره میفته که منتظرم تایید بشه، خبر رسمیشو بهتون میگم کیف کنی اونجا چه اتفاقی داره میفته. خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودی. عذرخواهی کنم از به خاطر همون عود سرماخوردگی آنفولانزا، حالا چی هست دوباره صدا گرفت. من می‌خواستم مثلا تصویری ضبط کنم، صورت ورم کرد و نشد متاسفانه. حالا یه کمی به خواب انجام میدم خدمتتون. الان گفتم اگه صدام گرفته بابت این بود ببخشید. ممنونم از عزیزانی که از کانال حمایت کردن. دوستانی خارج از بخش توضیحات شماره پیپل هست و حالا شماره حساب هست. حتما ویدیو لایک کنید اگر نکردید، چون تو الگوریتم یوتیوب دیده میشه. اینو دوستان بارها تاکید میکنن که بگو و واقعا هم تاثیر داره. و اگر خوشتون اومد کانال تلگرام عضو بشید، این کانال هم به دوستانتون معرفی کنید. هر جا هستید در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.